گفتن که درباره علائم ظهور امام عصر علیه السلام صحبت بکنم. ببینید دوستان عزیز، بحث علائم ظهور بحث سختیه، چون در اینجا روایات ضعیف اولا خیلی زیاده و ثانیا اینکه اغلب این علائم فهم اینها خیلی سخته و فهمیدن اینها راحت نیست. در کتاب اکمال الدین و اتمام النعمه مرحوم صدوق رضوان الله علیه روایات پیرامون ظهور امام زمان علیه السلام آمده. این حدیث 16 هم در باب احادیث حضرت امام باقر علیه السلام صفحه 313. راوی میپرسد از امام باقر علیه السلام متى یخرج امام المنتظر عجل الله تعالی فرجه الشریف، چه هنگامی امام عصر علیه السلام ظهور میکنند؟ فرمودن اذا تشبه الرجال بالنساء والنساء بالرجال، هنگامی که بله ظاهر مردان تشبه الرجال بالنساء، مردان خودشان را شبیه زنها بسازند و زنها خودشان را شبیه مردان بسازند. بله، شبیه سازی مرد به زن و زن به مرد. این شاید در لباس باشه منظور، که این در عصر حاضر اتفاق افتاده دیگه، زیاد هم هست که زنان همگی لباس مردانه میپوشند و این لباس مثلا پیراهن و شلوار اینو مرد و زن در اروپا و آمریکا زیاد میپوشند، در که بعضی کشورهای اسلامی هم میپوشند. یا این که مثلا اصلا تغییر جنس بدن که مرد خودش از زن بسازه، زن خودش را. این هم در این چند سال اخیر اتفاق میافتاد که مرد میره اونجا پیش دکتر، در این امریکا و اروپا زیاده، میره زن میشه، اونجا عمل جراحی انجام میدن، اون مرد را زن میسازن، زن را مرد میسازن. واکتفى الرجال بالرجال والنساء بالنساء، و هنگامی که همجنس بازی مرد با مرد و زن با زن پیدا بشود. و رکب ذوات الفروج السروج، و بله اون زمانی که زنها سوار زین بشوند، سوار زین بشوند، زنها زین سواری بکنند. حالا منظور از اینا چی؟ الله اعلم. یعنی زنها اسب سواری بکنند، قاطر سواری بکنند. این که خیلی وقت اتفاق افتاده و سابقا هم بود. یا منظور چیز دیگریه، یعنی اشاراتی باشد، کنایه باشه از یک چیزهایی که ما الان نمیفهمیم، در آینده که اتفاق افتاد اون زمان مردم خواهند فهمید. و قبلت شهادات الزور، شهادات الزور و شهادات دروغ قبول بشود. هر کس بیاد شهادت دروغ بدهد قبول بکنند. خب این دیگه خیلی قدیمه دیگه، این از چند صد ساله که از همون زمان ائمه علیهم السلام تا حالا اتفاق میفته. و ردت شهادات العدول، و شهادات مردان عادل و راستگو رد بشود. این هم خب این که قدیم دیگه، این جدید نیست، اتفاق افتاده. و استخف الناس بالدماء و ارتکاب الزنا و اکل الربا، و مردم ریختن خون و انجام دادن زنا و خوردن ربا را، آدم کشی، زنا و خوردن بهره سود را، این را مردم عادی بشود، مردم یک امر اندک بشمارند دیگر. ولی این هم دیگر همیشه بوده و الان هم آدم کشی و زنا و ربا اینا همیشه زیاد بوده. الان هم این چنینه که در خیلی از جایا این چنین هست. و تقی الاشرار مخافت السنتهم، زمانی که انسان دوری بکند از انسانهای شرور به خاطر زبانشان، از زبان، به خاطر زبانش، انسان شرور آدم از اونها برحذر باشه به خاطر زبانشان. خب این از سابق بوده، جدید نیست. بله، در اصل حاضر هم این چنینه دیگر. خیلی از مردم با بیوت مراجع بدیهایشان را ذکر نمیکنن علما، به خاطر اینکه میترسن از اون، نه به خاطر اینکه آدمای خوبن. میترسن، میگن برای اینا چیزی بگویم اینا پدر ما رو در میارن، ما رو تفسیق میکنن. و خروج سفیانی من الشام، این اتفاق نیفتاده، این دیگر از علامات اتفاق نیفتاده. خروج سفیانی من الشام. و الیمانی و من الیمن، خروج یمانی از یمن، شخصی یمانی که آدم خوبیه. حالا یمن از یمن ظهور میکنه، کی ظهور میکنه در این بدا حاصل میشه ما نمیدانیم. و خسف بالبیداء، در سرزمین بیدا، در سرزمین بیدا
اونجا فرو رفتگی در زمین صورت می‌پذیرد. زمین یک عده مردم را میبلعد، زمین باز میشود و یک عده مردم فرو میرود. لشکر سفیانی بله بیدا نزدیک مکه هست، بین در راه مدینه نزدیک مکه. لشکر سفیانی وقتی امام زمان علیه السلام ظهور میکنن در مکه، برای اینکه برن اونجا پیدا بکنن امام زمان علیه السلام را بکشن، میآید از شام به طرف مکه که میآید، در اونجا در بیدا زمین اونها را فرو میبرد، همه اونها کشته میشوند، از بین میروند، نابود میشن، الا یکی دو نفر که خبر میبره که بله بقیه کشته شد. خسف در بیدا. خب این خسف بیدا این از علائم تقریبا مقارن با ظهور دیگر. و قتل غلام، و قتل یک نوجوان من آل محمد علیهم السلام، از آل محمد علیهم السلام، بین الرکن و المقام. بله در بین رکن و مقام، در مکه مکرمه بین رکن و مقام، یعنی در همون کنار کعبه، در اونجا او را میکشن. حالا او چه کسیه ما نمیدانیم. حالا او واقعا ساداته یا مثلا این که چون خیلی پیرو اهل بیت علیهم السلام به خاطر این او را سلمان منا اهل البیت اینجوریه، الله اعلم، ما نمیدانیم. این اسمه محمد ابن الحسن النفس الزکیه، اسم او محمد ابن الحسن، بله اون حسنی که اون یا خود محمد نفس زکیه هست، خیلی آدم پاکیه. و جاءت صیحة من السماء بأن الحق فيه و فی شیعته. بله شاید این اسم امام زمان علیه السلام باشه، اسمه یعنی اسم ولی ما، اسم امام زمان علیه السلام، شاید منظور این باشه. شاید ضمیر اینجا به کی، به اون غلامی که بین رکن و مقام کشته می شود، به اون نوجوان برنگرده، الله اعلم. خب این روایت فهمیدن اینا سخته، چون وجوه مختلف محتمله، میدانید. و جاءت الصیحة من السماء بأن الحق فيه و فی شیعته. و این همونه دوستان عزیز، این اسم که اینجا آمده، این اسم خود صاحب زمان علیه السلام، احتمال زیاد منظور خود حضرت ولی عصر علیه السلام. حضرت ولی عصر علیه السلام اسم مبارکشان اینه. و از آسمان صیحه می آید، ندا می آید که حق در صاحب الزمان علیه السلام و در شیعیان ایشانه. حالا منظور از این صیحه چیه؟ جبرئیل علیه السلام صدا میزند، مردم میشنوند، این شاید بعید باشد. بعضیا میگویند که منظور بله شبکه مذهبیه که از آسمان، الله اعلم، من نمیدانم. بعضیا اینطوری میگویند که چون در اون زمان ماهواره نبوده و سخت بوده به اونها بگن که از آسمان مثلا صدا میآید، مردم اصلا نمیفهمیدن. امام علیه السلام گفته، اینطوری گفته که صیحه از آسمان میاد، الله اعلم، من نمیدانم. اینا سخت فهمیدن اینها. بله فعند ذلك خروج ولينا الامام المنتظر علیه الصلاة والسلام، در ها نهنگام از ظهور امام زمان علیه السلام. این علائم ظهور حضرت. حالا در کتاب‌های دیگر باز علائم ظهور حضرت آمده، در همین کتاب چند جای دیگر هم علائم ظهور حضرت آمده. مثلا از امیر المؤمنین علیه السلام اینجا ببینید، بله باب حدیث الدجال و ما يتصل به من امر الحجه علیه السلام، صفحه 471. از امیر المؤمنین علیه السلام: اذا امات الناس الصلاه و اضاعوا الامانه واستحلوا الكذب واكلوا الربا واخذوا الرشا وشيدوا البنيان وباعوا الدين بالدنيا واستعملوا السفهاء وشاوروا النساء وقطعوا الارحام. هنگامی که مردم نماز را بمیرانند و امانت را ضایع کنند و دروغ گفتن را جایز بدانند، میگن مصلحت نظامی که از آبروی خود خرج بکنند، یعنی دروغ بگن. و اکل الربا، بهره بخورند و رشوت بگیرند و خانه های بزرگ بسازند و دین را به دنیا بفروشند و آدمای احمق را بر مردم بله عامل مقرر بکنند. مثلا یک آدم احمق امین احمدی نژاد بود که خیلی آدم عوضی و احمق، او را خامنه ای بر مردم رئیس مقرر کرد، رئیس جمهور. و شاور النساء، و با خانما برن مشوره بکنن. و قطع الارحام، و قطع رحم بکنن. و تبع الاهواء و استخفوا بالدماء، و پیرو هوای نفس بشوند و خون را، آدم کشی را امر. اینا همگیش خامنه ای باور کنید. یعنی منطبق بر اوی، من نمیگم که الان ظهور واقع میشه، منطبق بر اون. و استخفوا بالدماء، آدم کشی خیلی راحت باشه برای خامنه ای، آدم کشتن مثل آب خوردن راحت. و کان الحلم
حلم و ضعفا. حلیم بودن رو میگن، آدم حلیم رو میگن ضعیفه، این نادان. این آدم باید در برابر کفار قوی باشد. و ظلم فخرا، ظلم به ظلم مردم فخر بکنن. و کان الامراء فجره والوزراء ظلمه والعرفاء خونه والقراء فسقه. بله، حکمرانان فاجر باشن، وزیران اونها ظالم باشن، عرفا همگی خائن باشن، قاریان یعنی اهل علم همگی فاسق. قاری منظور اون کسی که برای مردم فتوا میده، درس خارج میگوید، همگی فاسق. و ظهرت شهادت الزور، شهادت دروغ ظاهر بشود. و استعلن الفجور و قول البهتان والاثم والطغیان. بله، فجور علنی بشود، قول بهتان تهمت زدن علنی، دروغ گناه، طغیان علنی بشود. و حلیت المصاحف، قرآن ها را بسیار زینت بدهند. قرآن ها را ببینید با بسیار چاپ های قشنگ چاپ میکنند. حلیت المصاحف. و زخرفت المساجد، و مساجد را خوب زینت بده. و طولت المنارات، مناره های مساجد ببینید بلند به آسمان رسیده. و اکرمت الاشرار، آدمای شرور را ببینید که خیلی احترام میکنن. هرچی فاسقتر بود، فاجرتر بود، آدم کشتر بود، او را از بیشتر از همه دیگر احترام میکنن. و ازدحمت الصفوف، بله، در نماز جماعت میری که نماز جماعت خیلی شلوغه. و اختلفت القلوب، قلوب مردم همگی با هم اختلاف دارد. و نقضت الحدود، احود عهدها را زیر پا میکنن. و اقترب الموعود، و موعود نزدیک بشه. ما معنی این کلام را نمیدانیم. و شارک النساء و ازواجهن فی التجاره حرصا علی الدنیا، زنها میان تجارت میکنن. زنها مانند مردم میان شریک میشن در تجارت. بله، شرکت تجاری خانم فلانی. حرصا علی الدنیا. و علت اصوات الفساق و استمع منهم، بله، اصوات انسانهای فاسق بلند میشوند و مردم گوش میکنند. مردم گوش میکنند. حالا اصوات الفساق، بله، در عصر ما بله رادیوها خیلی زیاده. این اصوات الفساق، خیلی از تلویزیون ها اصوات الفساق. این مردم که به سیدی ها گوش میکنند، به موسیقی ها گوش، این همش اصوات الفساق. و کان زعیم القوم ارذلهم، هر قدر که انسان رذیلتر از اون پیدا نشه میبینی اون رهبره. از اون که رذیلتر بیشرفتر نباشد اون میاد رهبر مردم میشود. و تقی الفاجر مخافت شره الى آخره. خب بخوانم تا اینجا، تا آخرین پاراگراف. از فاجر میترسند به خاطر شرش، مردم از او میترسند. و صدق الکاذب، آدم دروغگو رو میگن خیلی راستگوه. و اتمن الخائن، آدم خائن را امین میپندارند. و اتخذت القیان و المعازف، بله، زنهای غزل خان که الان در جمهوری اسلامی علنا زنها میان اونجا روی استیج کنسرت میذارن، اسمش هم گذاشته کشور امام زمان علیه السلام. و این تارنوازان و آلات موسیقی نوازان اینها میآیند اونجا. بله. و لعن آخر هذه الامه اولها، اون زمانی که آخر این امت اولی ها را لعنت بکند. و رکب ذوات الفروج السروج، اون کسانی که ذات فرج هستن بر زین سوار بشن. بله، یعنی خانم ها بر زین سوار بشن. حالا معناش عرض کردم، ما دقیق متوجه نمیشیم. و تشبه النساء بالرجال، زنها شبیه مردان بشود و مردان به زنان شبیه بشن. و شهد شاهد من غیر ان یستشهد، شاهد بیاد شهادت بدهد بدون اینکه کسی از او طلب بکنه که بیا شهادت بده، زورکی بیاد شهادت بده. و شهد الاخر قضاء لذمام بغیر حق عرفه و تفقه لغیر الدین، و دیگری بیاد شهادت بدهد بدون اینکه حقی را بشناسد، الکی شهادت دروغ بزنه. و مردم بیاد فقه یاد بگیرن به خاطر غیر دین. و آثروا عمل الدنیا علی الاخره، مردم بیان عمل، بله، دنیا را بر عمل آخرت ترجیح بدهند. دنیا را بخواهند، آخرت را نخواهند. و لبسوا جلود الذعن علی قلوب الذهاب، اون زمانی میرسد که مردم، بله، پوست بز را بر قلبهای گرگ میپوشند. قلبشان قلب گرگه، یعنی چی دوستان؟ یعنی ظاهرشان بره، باطنشان گرگ. این به ظاهر مردم بره خواهند بود، چه آدم شریف، چه آدم مؤمنی، چه طلبه خوبی. نمیدونی که این طلبه و اطلاعاتی پدر سوخته.
خب طلبه اطلاعاتی ظاهرش چیه؟ ظاهرش بره، باطنش گرگه دیگه، غیر اینه. از طلاب حوزه علمی قم بپرسید، طلبه های اطلاعاتی، روحانی اطلاعاتی. آمده امام جماعت مسجد شده در این محله، خودش اطلاعاتی، پدر سوخته از اون بسیجی های رمزاده. خب این چیه؟ این ظاهرش بره هست، باطنش گرگه دیگه. و قلوبهن انتن من الجیف و امر من الصبر. قلوب اینها بله انتن من الجیف، بدبوتر، متعفنتر از مردار. مردار یعنی یک سگی که میره بو بگیره. قلوب اینها بدبوتر از اونه و تلختر از صبر. فعند ذلك الوحا ثم العجل. در اون زمان دیگر شما متوجه باشید. خب این علائمی که امیرالمؤمنین علیه السلام فرموده اینا خیلی عامه و شاید اینها چون کلام ائمه علیهم السلام بعضی وقتا ظاهرش یک معنا داره، اما این اشاراتیه به چیزهایی که خود اونها میدانند و وقایع خاصه، چون تفصیلش نرسیده ما نمیدانیم و الا بر این زمان ما این علائم منطبقه. میفرماید تو بله العجل اون زمان بیدار باشید بعد عجله کنید. وقتی امام زمان علیه السلام ظهور کرد عجله کنید به کمکشان. خیر المساکن یومئذ بیت المقدس، در بهترین زمانها در اون زمان بیت المقدس. ببینید آنچه که در احادیث و روایات آمده که آمنترین محلات، آمنترین تمام جهات در آخر الزمان یکی قم و یکی نواحی کوفه، یعنی نجف اشرف و نواحیان، اینا آمنترین و بهترین جا است. و در روایت اینا آمده که مثلا لشکر سفیانی وارد نجف و قم و اینجا عفوا قم نه نجف و کوفه می شود. لذا آنچه که به دست می آید که آمنترین تمام جاها قم مقدس است، سرزمین قم در آخر الزمان. حالا اینجا بیت المقدس گفته، شاید منظور قم باشد، شاید منظور کوفه باشد، یا شاید این حدیث مثلا تصحیف شده، چون در احادیث خیلی زیاد قم، فضیلت قم ذکره دیگر. الله اعلم. ولیأتین زمان یتمنى احدهم انهم من سکانه، یک زمانی میآید که مردم تمنا میکنند که او از سکان بیت المقدس باشد. شاید همون منظور نجف اشرف باشه، کوفه باشه، و من بعید میدانم که منظور سرزمین ایلیا باشه. در اون زمان سابق به بیت المقدس نمیگفتن، در زمان مثلا در کتب تاریخی ایلیا میگفتن. شما مثلا تاریخ تبری مراجعه بکنید، فتح ایلیا، سرزمین فلسطین، بیت المقدس، اون چیزی که غربیا به اون یروشلم میگن، اون در اونجا بله ایلیا از نامهای بیت المقدس. لذا شاید من احتمال میدم که منظور قم باشد یا منظور نجف اشرف باشد. الله اعلم. این احادیث فهم اینا خیلی سخته و ساده نیست و آخوندایی که میگن که اینا همش بله به زورکی اینا رو میان منطبق میسازن بر زمان ما، اینطوری به این سادگی هم نیست. سلام علیکم، بفرمایید.